یک ساعت شنی آتشین در اعماق فضاست. جایی در دوردست‌های صورت فلکی گاو یا ثور و در فاصله ای حدود 460 سال نوری از سیاره زمین. نمایی که مشاهده می‌کنیم برای نخستین بار از یک پیش ستاره با استفاده از ابزار نیرکم تلسکوپ فضایی جیمز وب و 4 فیلتر مخصوص در رنگ‌های قرمز، زرد، آبی و نارنجی در طیف فروسرخ نزدیک ثبت شده است. پیش ستاره‌ای به نام L1527 در میان توده‌ای عظیم از گاز و غبار و منظره‌ای که با جزئیات شگفت‌انگیزی تنها در این طول موج آشکار می‌شوند. در اینجا پیش ستاره در منطقه گردن ساعت شنی از دید ما پنهان شده و یک خط تیره به صورت دیسک مرکزی پیش سیاره‌ای که از وسط آن عبور کرده دیده می‌شود. نور این پیش ستاره از بالا و پایین این دیسک تابیده می شود و به این شکل حفره‌های موجود در توده‌های غبار و گاز اطراف را روشن می کند. این ابرهای عظیم کیهانی که در دو رنگ نارنجی و آبی بیشتر خودنمایی می کنند در واقع همان حفره‌های عظیمی هستند که در اثر پرتاب مواد از پیش ستاره L1527 و برخوردشان با مواد اطراف ایجاد شدند. مناطق آبی پایین نازکترین لایه‌های غباری و مناطق بالایی هم ضخیم‌ترین بخش‌های این محدوده از فضا هستند. البته دلیل علمی بیشتر بودن رنگ نارنجی در نواحی بالاتر می‌تواند همین ضخامت توده غباری باشد، چرا که نور آبی در این شرایط به سرعت فرار می‌کند و به همین دلیل به رنگ نارنجی دیده می‌شود. در این نمای جذاب از این ساعت شنی تلسکوپ وب رشته‌هایی از هیدروژن مولکولی را نیز نشان می‌دهد که احتمالاً وقتی این پیش ستاره مواد را با سرعت بالا به فضا پرتاب می‌کند حالتی بهت زده به خود گرفته‌اند. همین شوک‌ها و ایجاد تلاطم‌های گسترده مانع از تشکیل ستاره‌های جدید در این منطقه می‌شوند که در غیر این صورت در سرتاسر این سحابی زیبا ستارگان دیگری هم متولد می‌شدند. اما اکنون این ستاره پادشاهی می‌کند و تمام ذرات و مواد اطراف را به سمت خودش می‌کشاند. با همه این سر و صداها L1527 با عمری حدود تنها 10,000 سال هنوز یک ستاره نوزاد است که در نخستین مرحله به نام وضعیت صفر از تشکیل ستارگان قرار دارد. درست همانند نوزادی که برای بالغ شدن مسیر طولانی را در پیش دارد. از آنجایی که این ستاره جالب هنوز برای دریافت انرژی خود مرحله همجوشی‌های عظیم هیدروژنی که مشخصه اصلی ستارگان است نرسیده، ظاهری کروی داغ و پف کرده دارد. این یعنی در لحظه‌ای که فقط بین 20 تا 40% جرم خورشید ما قرار گرفته است. همانطور که پیش ستاره به جمع‌آوری جرم خود ادامه می‌دهد، هسته آن هم به تدریج فشرده می شود و به همجوشی هسته‌ای پایدار نزدیک می شود، چیزی که دقیقاً در این پیش ستاره هم دیده می شود. سپس ابر مولکولی اطراف که از غبار و گاز تشکیل شده به سمت مرکز و پیش ستاره هجوم می آورد و با سقوط در دیسک با سرعت به گردان می چرخد. حالا با افزایش جرم و فشرده شدن بیشترش دمای هسته آن به شدت افزایش می‌یابد و در نهایت به آستانه شروع همجوشی هسته‌ای می‌رسد. حالا به لحظه کنونی این پیش ستاره بهتر دقت کنید. همان دیسکی که قرار است مواد ستاره‌ای را تأمین کند به اندازه کل فضای منظومه ماست و این درست لحظه تکرار تاریخ است. ما مشغول تماشای لحظه‌ای شبیه به حدود 4.5 میلیارد سال پیش خودمان هستیم. زمانی که منظومه شمسی ما هم از دیسکی چرخان و بزرگ همانند این متولد شد.